اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلسله مباحث درباره اخلاق در خدمت شما مختلف مطالب پیش کردم. شما میتونید چینل از ما را سابسکرایب کرده و پلیلیست از ما که درباره مسائل اخلاقی که ما مطالب بیان کردم اونا شما فالو مونین. امروز میخوایم درباره دوزدو و درباره دشنام و درباره فحش گباه که انسان میزنه درباره زو مطالب پیش کنم. واقعا دمنی روایات و تعلیمات اخلاقی که از اهل بیت علیهم السلام وارد شده و علمای اخلاق که بیان کرده، دمنی اعضای انسان و اعضای جواره انسان زبان از تمام خطرناکترین عضو انسان شناخته شده. اگر زبان را کنترل نکرد دیگه ای واقعا مار است، واقعا زهر برای انسان جور میشه و انسان را تباه و برباد مونه، انسان را نیست و نابود مونه. یکی از کلانترین آفات و یکی از کلانترین فساد زبان امی دوکری است. اگه کس دو میزنه انسان نازیبا الفاظ برایش استعمال مونه و گفتم در روایات درباره زبان مطالب بسیار زیاد بیان شده. غیبت اگر بگرم دی زبان است، اگر تهمت بگرم دی زبان است، اگر چغلی بگرم دی زبان است، اگر دوزدو بگرم دی زبان است. لذا ای بسیار خطرناک است و اگر کسی دزی مرض مبتلا شونه دونی روایت است که ایمان زو دیگه تباه است. یعنی اگر کس دیگر دو بزنه دیگه ایمان زو از بین رفته. در روایات هم ده که کلن دوزدو یعنی واقعا حرام است. چی حتی گفته که کافر تو دوزده نمیتونی، کیشر دوزده نمیتونی که تو بگی تو ای حرامزاده یا تو بگی ای مادر توی ترشونه فلان، از ای کافر گفته نمیتونی. مسلمان را که تو هیچ دوزده نمیتونی، ریزه را حتی تو دوزده نمیتونی و کلانارم که است تو نباید بزنی. در روایات هم ده بعضی روایات هم ده که حتی تو حیوانات را هم دوزده نمیتونی. دیگه کس حیوان در دخانی خو مرغ داره یا گوسفند داره یا حتی واضح کی سگ دخانی خو سنبال مونه، اگر او گپ گوش نکنه شیر مگه او مو حیوان را هم دو میزنه. حتی در روایات هم ده که حیوان را تو باید دو نزنی. لذا ازانی من این چیز را باید مو شما مد نظر بگیری. و رسول خدا درباره مؤمن، کسی که مؤمن است، کسی که در نماز مورد، کسی که پیروکار اهل بیت علیهم السلام است، کسی که واقعا مو ظاهری بعضی از صفات مؤمنین داره، مگه این مؤمن مگه لیس المؤمن بالطعان ولا الفاحش والبذیء. مگه مؤمن انسان بدگویی والا نیست. مؤمن انسان بدگویی نمونه. انسان مؤمن عیب دیگرار که است همیشه نمیگره. انسان مؤمن دیگر لعن نمونه همیشه که بای لعنت الله، لعنت برستو، لعنت برستو. اگر گپشی گوش نشد، اگر نظرشی گوش نشد مگه لعنت برستو. و فحشگویی و بدزبان که است مؤمن نیست. لذا در مقابل اگر توخ کنی، اگر کسی که بدگویی باشه یعنی بدگویی کنه او مؤمن نیست، عیب دیگرار بگیره او مؤمن نیست، لعن کنه دیگرار فالتو او مؤمن نیست، فحش گویی کنه یعنی بد گباه از دانچی برشونه او مؤمن نیست و بد زبان هم نیست، دیگر دو نمیزنه. رسول خدا در روایت دیگه هم کسی که دیگرار دو بزنه، بیرار دو بزنه، یک کسی مسلمان را دو بزنه، جنت یا بهشت بریزو حرام است. یو دوباره بهشت یه رفته نمیتونه. لذا امیدوارم که عزیزانی من شما و مو ای زبان خو سنبال مونی و کوشش مونی که دو مو نزنی. ما انشالله در دیگه ویدیو درباره چند داستان درباره که اهل بیت علیهم السلام سیریش نشون میده که دوکری یا بدزبانی چقدر بد است و زشت است. او را ما در خدمت شما بیان مونم. پروردگار عالم مور از گناه ها و آفت های زبان محفوظ بیله. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.